امروز فرزندان مسلمان خدایا همتی بیدار عطا کن که علم دنیایی را از خود کنند و تا عالم اسلام از ذلت و خاری در نزد کافرها خلاص کنند. جوانای خوب، شرمندگی که امروز بالای عالم اسلام است که هر مؤمنی حقیقی از خجالت اشک میریزد. خوانید، علم زمانوی را از خود کنید، علم کامپیوتر را از خود کنید، کیمیک شوید، فیزیک شوید، مهندس شوید. نگذارد که اسلام در نزد دشمنای خدا خار و ذلیل باشد. برادرای عزیز، فرزندایی که شما دارید کدامش استعدادناک است، کدامش ذهن خوب دارد، برای باسواد کردن آن، برای خواندن آن چقدر خراجات لازم شود صرف کنید، اونها را خوانانید تا اینکه آینده برای ملت، برای خلق، برای دولت تاجیکستان و برای اسلام خدمت کنند. باور کنید جوانای خوب، هلاک امت اسلام در جهل است. خدا رحمت کند پادشاههای قدیمه، خدا رحمت کند علماها و مفسرهای قدیمه، مانند شماری زیاده که در علم فقه کتاب تالیف کردند. اگر اونها در علم شیمی و فیزیک و بیولوژی اینقدر تالیف میکردند درباره و مشغول میشدند، امروز عالم اسلام دستنگر یک مش یهودی ها نمیشود. بنابر علم دین دنیا نیست، علم دنیا هم علم خدا هست. والله فیزیک ها و خیمیک هایی که برای اسلام خدمت میکنن برابر مفسرها در پیشگاه خدا قدر و مرتبه دارند وقتی که نمازشان خوانند. جوانای خوب، خوانید، این علم میراث شماست، این علم میراث پیغمبر شما هست. پروردگار اولین بار پیغمبر ما را خواندند امر کرد، نه یهودی ها را، نه اروپایی ها را. اما امروز ما دستگیری اونها هستیم. پروردگار شما را جوانای خوب همت احتیاطی برای خلاص کردن عالم اسلام و مسلمان ها از ذلت کوشش بخرج دهید. السلام علیکم. ایشان محترم، من یک خانمی می باشم از ریان قرغان تپه و از خداوند سلامتی شما را همیشه طلب دارم و می خواهم که شما چون چراغ تابان برای ما همیشه باشید و راه دین را برای ما بندگان روشن نمایید. و سوال دارم که از راه دور برای شنیدن آن آمدم. شوهرم 4 سال شده است که بررسی رفته است، اما به من و فرزندانم یگان بار هم پول روان نمی کند. وقتی که پدر من از دنیا گذشت قصورم آمد، به جای همدردی بیان کردن با من گفت که تو را به جای بچه هم طلاق کردم، رو شوهر دیگر کن. آیا این از نظر اسلام درست است؟ ولی من شوهر خودم را انتظارم، شوهر کردن نمی خواهم و می خواهم فرزندانم پیرو اسلام باشند. اما دستی نارسا دارم، از شما دعا طلب دارم برای فرزندانم، یک خواهر اسلامی شما. خواهر عزیز، اولا پروردگار شوهر شما را ناموس عطا فرماید که یاد شما و فرزندانش کند. من از این منبر رسول اکرم برای تمام جوانهایی که در شهرهای رستی خدمت میکنند، برای کار و بار رفتند خطاب میکنم. جوانای عزیز، در خانه شما را همسراتان انتظار است، در خانه شما را فرزنداتان انتظار است. شما نباید با مشغول شدن به فاحشگی، با مشغول شدن معیشت با زنهای افلاسی بدین همسرای خود فراموش کنید. این جوان مردی نیست، این بیناموسی است، این دیوسی است. خدایا شما را انصاف ادید که خدمتی که در آن عذاب میکشید برای خاطر نفقی اهل و عیالتان باشد، نه برای عیاشی، نه برای فاحشگیتان. و دیگر خواهر عزیز، با آن سخنی که
قصور شما گفته است شما طلاق نمی شوید، زیرا که طلاق شما در اختیار شوهر شماست. اگر شوهر با پدرش اجازت دهد که از جانب من همسر من را طلاق کن، آن وقت میتواند پدر کلینش طلاق کند. و الا اگر شوهر شما از این خبر نداشته باشد، با این سخن خسر تا شما طلاق نمی شوید. انشاءالله در انتظار شوهرتان باشید. امید دارم که شاید این صدای من روز او شنود و باز ناموسی انسانیش و ناموسی جوان مردش به جوش بیاد و به یاد شما شود و به سراغ شما بیاد. خواهر عزیز خدا شما را نگه دارد و فرزندهای شما را عمر دراز و تنی صحت و اهل علم گرداند. السلام علیکم داملای عزیز. ما یک نفر خواهر اسلامی شما هستم و عاشق این مدرسه محمدی ام و هر روز جمعه را به صبرانه انتظارم و طالبه های زیاد هم دارم و در مولودهای خود زنها را به نماز و سطر دعوت میکنم، ولی استادانم در وقتی نام پیغمبر را گرفتن سرخم میکردند، یعنی تعظیم میکردند و من هم میکردم. بعد از شنیدن سخن شما توبه کردم. آیا خداوند مرا میبخشیده باشد؟ و میخواهم در حق خودم و طالبه های من دعا میکردید، شاید دعای شما اجابت میشد. و از خدا طلب دارم که شما و خاندان شما را در پناه خود نگه دارد. با احترام خواهر اسلامی شما. خواهر عزیز، پروردگار شما را و مانند شما بارین خواهرای اسلامی و مادرای اسلامی را شمارشان از صفشان زاید کند که همسایه های خدا، دوگانه های خدا، هم قشلاق های خدا برای راست هدایت نمایند و از فحشا و از بیعفتی و بیناموسی و از بیحیای اونها را نگه دارند. سوالی که شما درباره تعظیم نام پیغمبر شنیدن کردید، این سوال است که در بین اکثر ملاها و ایشانها بحث دارد، اما یگان که اونها برای تعظیم کردن دلیل ندارند. من با باوری کامل از بالای این منبر رسول اکرم میگویم، یعنی برای تعظیم کردن، سرخم کردن در وقت شنیدن نام پیغمبر یا نام الله دلیل ندارند، نه از قرآن و نه از حدیث نه از کتابی معتبر فقهی. بنابر خاطر آن که این مسئله آخر به عصبیت کشید، ما اینو در یک محفل با بزرگا یک صحبت شد، ما من کردیم، اونها از روی عصبیت و نادانی جاهلی طرفدار بودند به دلیل که امروز هم باز ترغیب کرد ایستادن بر تخت ما. خوب برای من زیانی نیست، به خودشان از زیان. میخواهم از کتاب با شما عزیزان بیان کنم. البته مانند این کتاب ها بسیار هست، اما فقط من از کتابی که برای همه دسترس هست، مجموعه الفتاوا که مؤلف او مولانا عبدالحی است و در حواشی خلاصه نوشته شده است که اکثر شما دارید، از همون نوشتم. اگرچه در این باب موضوعات خدا رحمت کنه البانی هم هست، در دیگر کتاب ها هم هست. استفتاء این سوال که می فرمایند علمای دین در این مسئله که تقبیل ابهامین در زمان ما مروج است. تقبیل گفته مونه در وقت اذان بعضی مصطفادار من دستاشو قیطه کرده چشماشان بین بالا، ببینید گاه شما هم میکنید. آیا در وقت اذان این جایز است یا نه؟ این یک سوال. جواب: این تقبیل را در بعض کتاب‌های فقه مستحب نوشته است، مثل کتاب کنز العباد و جامع الرموز شرح مختصر، ولیکن در کتاب‌های معتبره و متداوله نشانه از آن نیست و آن کتاب که در آن این مسئله مذکور است غیر معتبر است، یعنی کتابی که در نزد محققا اعتبار ندارد، کتاب کنز العباد و جامع الرموز و فتاوای محیط. از این وجه که در آنها رطب و یابس بلا تنقیح جمع شده است، یعنی اونها کتابی هستند که تر و خشک، ضعیف و صحیح و دروغ و راست همش جمع کردگی هستند، زیرا که مؤلفاشان محقق نیستند.
و احادیثی که فقها در این باب نقل میکنند هیچ کدام اونها صحیح نیست بلکه موضوعند. و این چنین ملا علی قاری در موضوعات نوشته است. علی قاری این هم یکی از علماهای محقق حنیفی مذهبند، مختصر شرح کردگی هستند، مشکات شرح کردگی هستند، فقه اکبر شرح کردگی هستند. نوشته است یعنی بوسه کردن دو انگشت و به چشم مالیدن آن اصل ندارند. یعنی این در اسلام نیست، نه پیغمبر خدا کرده است، نه صحابگا کردند، نه تابعین کرده است، نه حضرت امام اعظم کردند. باور کنید. و به چشم مالیدن آن اصل ندارد. و این چنین در وقت شنیدن نام الله و یا نام رسول خدا خود را جنبانیدن اینم اصل ندارد. صحابه رسول اکرم پیغمبر خدا را نامش میگرفتن، هیچ که نامش این تو نمیکردن. یا در وقت اذان در مسجد بودن یا در خانه نام پروردگار بلند میشد، هیچ کدامشون این تو نمیکردن. باور کنید اینا از اسلام نیستن. زیرا که تعظیم الله، تعظیم خدا به ثنا گفتن است و به ذکر است. پروردگار تعظیمش به جل جلاله گفتن است. وقتی که نام خدا رو میشنوی جل جلاله گو، یعنی جل جلاله گفتن است. و احترام رسول اکرم به درود گفتن است، نه به جنبانیدن سر. مجموعه الفتاوا صحیفه 327. عزیزان من بعضی طالب علم در اینجا هستند، بعضی شاید اهل علم هستند. هر مسئله من پرسم صحبت کنم اینها از من صحیفش از کتاب میپرسند. جوانای خوب، حالا شما بر وقت است، شما وظیفتان خواندن است، کتاب بینی است. انشاءالله وقتی که عالم شدید کتاب بسیار دیدن گرفتید، خود این مسئله ها پیشتان برآمدن میگیرد. کدام سؤال یک شخصی از من پرسید است که شما گفته که پوشیدن لباس سیاه سنت است، رسول اکرم است، از رد المختار نقل کرده. رد المختار این در کدام کتابش است و در کدام صحیفش است؟ وقتی که شما در نمیدانید که همین مبحث لباس در کتاب می شود، ندانید، شما دعوای ملایی کردن تا نمی ارزد. جوان خوب، اگر جوان باشی لیکن ملا باشی، یعنی شما وقتی که من درباره لباس گفتم، شما از رد المختار باید کتاب کراهت خانه که در اونجا فصل لباس است، و در اون فصل عقل است، و در اون فصل خانه‌داری است، به اون مراجعت کنید. گفتگی من نمیابید. والا این در همه کتاب ها در فصل کتاب لباس است. شما صحیح مسلم نگاه کنه، صحیح بخاری نگاه کنه، در وقت کتاب به نام لباس هست. هر مسئله را از کتاب خود شما گفته. شاید کتاب لباس سیاه پوشیدن از کتاب طهارت مختصر گفته که نیافتی سطری عورت دار. جوان خوبان انشاءالله خدا تو را علم تیاد آینده ملا میشوی، صبر کنالی. فقط پیشواها چیزی که میگویند قبول کردن گیر. باز تکرار میکنم که این در صحیفه 327 در مجموع الفتاوا. خب من باز اینی البانی رو نآوردم، موضوعات او را، امام کاشانی رو قولش نآوردم، دیگر مؤلفایی که در این باب نوشته هستند سخن اونها رو نآوردم. بنابر خواهر عزیز، خب تا این وقتی نمیدانستی تعظیم میکردی، انشاءالله از پروردگار که استغفار کردی خدا گناه تو رو میگذرد. من گمان میکنم که تو به امید ثواب تعظیم میکردی، برای این خدا تو رو مؤاخذه نمیکند انشاءالله. خواهر عزیز اسلامی